چالش 75 روزه من همراه با 75 روز سخت همراه با سارا، ولی با قانونای روزا. بعد تو آفتاب باشم، نه هر جا راحتم، من که سارا بهترین تایم بندی رو برای این چالش الان انتخاب کرد، چون که الان بهترین زمانه، چون 2 هفته مونده به مدارس و دبیرستان داره شروع میشه. یی. و من خیلی نیاز داشتم بهش. 1. بیدار شدن تو تابستون ساعت 6:30، برای تو ایام مدرسه 5 و 40 دقیقه. قوانین 75 سخته منه. خوندن 10 صفحه کتاب که همه دارنش. خوردن 2 بطری آب که از بطری خودم میشه همون حدوداً 1 گالونی که همه میگن. جانم مامانی 45 تا 60 دقیقه ورزش روزانه هر روز. هر کاری هم کنی باید ورزش کنی. برای ایام این 2 هفته 60 دقیقه، ولی برای زمان مدرسه 180 دقیقه میانگین روزانه درس خوندن، چون دبیرستان نزدیکه، ما نمیخوایم بیفتیم نهایی ها رو. میدونین چی میگم؟ میخوام ببینم چه کتابایی داریم که از امروز باید شروع کنم دوره کردن دیگه. خب فارسی، نگارش، علوم فنون چیه دیگه؟ عربی، ریاضی و آمار، وای آمادگی دفاعی، وای جغرافیای ایران خوبه. تاریخ ایران و جهان باستان داریم. جامعه شناسی، اقتصاد، هنر، اقتصاد داریم. منطق، فکر کنم اینا مال ما نیست، اشتباهه. بذارید یه سایت دیگه رو چک کنم. A few moments later. خب کتابامون اینه: ریاضی 1، فیزیک 1، شیمی 1، عربی، فارسی 1، هندسه 1، ای بابا انگلیسی پایه 10، هنر پایه 10، دین و زندگی، تفکر و سواد رسانه‌ای، منطقیه، کارگاه کارآفرینی و تولید که داریم همه، آزمایشگاه علوم تجربی پایه 10، اینو نمیدونستم، جغرافیای ایران و آمادگی دفاعی. خب الان من یه دونه استان شناسی دارم برای 10 پایه 10، دوره متوسطه جو. فکر کنم همه دارن، نه؟ خب شروع کنم بخونم دیگه، دونه دونه نکته بنویسم و از اینجور حرفا. پس میریم سراغ استان شناسی تهران. چرا استان شناسی تهران خالی داریم؟ زم صدا اصلا نمیاد. چیه؟ من عینکی نیستم ولی مثلا خیلی خرخونم. درس بخونم میبینمتون. و قانون آخر، قبل از 12 شب خوابیدن. ببینید برای من واقعا سخته، یعنی من با اینکه امروزم ساعت 6:30 حدوداً بیدار شدم، 6:36 اینا بود، ولی دیشب 1:30 خوابیدم. آقا جان این ساعت خواب من بعد درست شه. و در مورد آپلود ویدیو هم تابستون یه روز در میون تو مدارس هفته 2 تا 3 ویدیو داریم تا پایان 75 روز سخت، که البته میخوام این نوع ویدیو آپلود کردم بشه یه جورایی روتین روزانه. یه دفتر انتخاب کردم، این دفتر آبی است. بذارید بهتون نشون بدم. چرا آبی؟ چون که اول میخواستم سبز بردارم، ولی گفتم بذار دفتر سبزم برای ایام مدرسه نگه دارم که توش
گزارش روزانه بنویسم. اینم فکر کنم 50 برگه، نمیدونم دقیقاً، ولی آبی خالیه. شری داره خودکشی میکنه. آره، هر روز گزارش می‌نویسم از حس روزم، اتفاقی که افتاده یا میخواد بیفته به نظرم، یا کلاً تو چه شرایطی از اون، نه این نبود جمله، کلاً وجودم تو چه شرایطی قرار داره. میخوام اینو توی این دفتر بنویسم. قدم بعد این که میخوام پول جمع کنم و یه میکروفون بخرم. چرا که نه، میبینید الان صدامون به هم اونقدر درست نمیرسه، ولی الان یه چیز دستم بود میگفتم ها بعد خیلی خوب میشد. نه دیگه چی؟ عکس. از این کار بدم میاد، ولی هر روز باید عکس بگیریم، چک کنیم بدنمونو تا به یه اینطوری بدن اینطوری برسیم. رژیمم که میدونید دیگه، رژیمم باید رعایت کنیم. تا هر روزی که بشه و وقت بشه بیام بیرون، چون خیلی استرسم، نیاز دارم به بیرونایی که فقط تون بودو نباشه، انگار که فقط را برو برس به یه جایی، مکان مشخص، این کلاس اون کلاس، نه، یه یه بیرون ریلکس، بیرون چیزم نباشه، کافه مفهم نباشه. متوجه چی میگم؟ یعنی کافه ای نباشه که مثلا با دوستات بری، نه، با خودت بری اون کاری که اون لحظه دوست داری انجام بدی. ولی من این کار واقعا خیلی خوبه.